اما یکی از نکاتی که خیلی مهم هست و دغدغه بعضی از ماها هست و اینکه باید به دنبال این واقعیت باشیم، بحث ظهور امام زمان علیه السلام در گوشه و کنار هم می‌بینیم که متاسفانه شبهاتی رو تو این زمینه مطرح میکنن. ابتدا میخوام یک نگاهی داشته باشیم آقا از نظر عقلی، حالا اصلا همه چیز رو بگذاریم کنار، روایت رو بگذاریم کنار، فعلا آیاتی که هست بگذاریم کنار، اما عقلمون ببینیم آیا از نظر عقلی امکان ظهور امام زمان علیه السلام وجود داره، وجود نداره، چه مقدار وجود داره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت شما عارض بشم که ما یه بحثی داریم تحت عنوان علم. بله. و به موقع است راجع به این مسئله اطلاعات و علم داریم. حالا اینکه ما باید نسبت به مسائل علم آموزی داشته باشیم وظیفه‌مون اون جدا، یعنی اینکه بالاخره وظیفه هر مسلمانی است، وظیفه هر انسان در واقع خردمندی است که به سمت کسب علم پیش بره. حالا بعضیا نمیرن و دیگه خود دالن. اما در مقابلش نکته‌ای که مطرح میشه جهله. من حالا با علم و جهل کاری ندارم. نکته‌ای که برای بنده یعنی مهمه و دوست دارم بینندگان عزیز نسبت به این مسئله توجه ویژه بفرمایید اینه که ما خیلی وقتا نسبت به مسئله علم داریم اما میبینید که خلاف اون عمل میکنیم. مثلا بعید میدونم کسی باشه که ندونه مثلا ماده مخدر کراک مضره، همه میدونن، اما شما میبینید که اینا میان مثلا مصرف میکنن. یه همچین کسی علم داره اما عقل نداره. درست. یعنی عقلانیت چیزی فراتر از اینه. شما اسم این رو میگذارید بی عقلی. بی عقلی؟ بله. خیلی میخوام خودمونی هم صحبت کنم با بینندگان عزیز. من بالاخره عذرخواهی هم میکنم، ما امروز افتادیم بین المجریین افتادیم. هر دو بزرگوار سخنور عزیز. من شعر برادرم علوی در مورد حضرت عباس سروده بودن رو بسیار زیبا بود، لذت بردم. البته دو بیتم خودم بهش اضافه کردم. حالا سلامت خواهش میکنم. آره امروز کارمون سخته. خدمت شما عرض بشم که بله طرف این علم داره اما عقل نداره. قرآن هم مکرر به این مسائل اشاره کرده. ببین یه جا میفرماد قرآن یعلمون، یه جا میفرماد یعقلون، یه جا میفرماد یتفکرون، یه جا میفرماد یشعرون. ما متاسفانه اینا رو همه رو یکی میگیریم، در حالی که بالاخره اون که خدای حکیم فصیح و بلیغ قطعاً مراد چیز دیگری است و اینها بار معنایی متفاوت دارن. اصلا برخی از لغویان و بزرگان و زبانشناسان میگن اصلا ما دو کلمه مترادف اصلا تو دنیا نداریم، هر کلمه بار معنایی خاص خودشو داره، اینا متفاوت هستن. من یک آیه رو اشاره میکنم از سوره بقره و خدمت شما عرض میکنم که دوست دارم عنایت داشته باشن عزیزان. ببینید قرآن میفرماد که ولا تلبسوا الحق بالباطل، حق و باطل رو هم قاطی نکنید، نپوشونید در واقع حق رو با باطل، و تکتموا الحق و انتم تعلمون، کتمان میکنید حق و میدونید. ببینید مثل کسی که میدونه. بله میدونید شما. قرآن میفرماد بله نمیگه نمیدونید، قرآن میفرماد شما میدونید. و اقیموا الصلاة، نماز رو برپا بدارید. و آتوا الزکات، زکات هم بدید. و ارکعوا مع الراکعین، اینجا ما امر بر اقامه صلات و پرداخت زکات و به رکوع رفتن با رکوع روندگان شدیم. و ارکعوا مع الراکعین، چرا قرآن نفرمود اسجدوا مع الساجدین؟ خب سجده حالت زیباتری است از بندگی. ببین مسلمان‌ها خیلی منتظر بودن یعنی چی با رکوع کنن تا به رکوع بریم. رکوع داستانی جدایی داره، عجیبه. اولا اینکه خدمت شما عرض بشم همه منتظر بودن. سوره بقره زودتر از مائده آمده، نازل شده. مائده جز آخرین سوره هاست. ببینید قرآن دستور میده اقیموا الصلاة آتوا الزکات و ارکعوا مع الراکعین. اونجا آمد یقیمون الصلاة و یؤتون الزکات و هم راکعون. اون راکعونی که شما باید بهش به رکوع میرفتید اینا بود، همین آقا بود. ببینید و آیه قبلش میگه و انتم تعلمون، شما میدونید، علم بهش دارید. کی بود ندونه علی اعلمه؟ کی بود ندونه علی افقهه؟ کی بود ندونه امیرالمومنین اقزاس اعدل اشجع انسب، از همه دانشمندتر، عالمتر، فقیهتر، صبورتر، شجاعتر، نزدیکتر به پیامبر؟ پس چرا علی رو پس دارید؟ آیه بعدی میگه اتأمرون الناس بالبر و تنسون انفسکم و انتم تتلون الکتاب افلا تعقلون. اینجا میفرماد علمشو داشتید، آیه قبلی میگه علم داشته، اینجا چی زیر سوال میبره؟ عقل رو زیر سوال میبره، میگه عقل نداشتید. خیلی جا هستش که ما اصلا قرآن ما میگه که آقا الذین یؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة. خب آقا ما که داریم صحبت میکنیم از یؤمنون بالغیب، چجوری میتونه آدم به غیب ایمان بیاره؟ غیب یعنی جایی که شما در موردش علم ندارید.
دقت بفرمایید. خبر نداریم ازش. خب مثلا اینکه فردا خود چه اتفاقی بیفته نمیدونم، غیبه. و عنده مفاتیح الغیب لا یعلمها الا هو. جای دیگه در قرآن میفرماد اذن خدا داده برخی افراد اونا میتونن بدونن. ببینید همه چی دست خداست. بعضی موقع من میبینم تکفیری‌ها تو این شبکه‌هاشون یه حرفایی میزنن، واقعا کودک 4-5 سالم اینا رو میفهمن. نمیدونم همون افلا تعقلون ها. خب آقا نمیخواد فکر کنید کمی از مغزتون استفاده بکنید. ببینید میگه لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. لا حول ولا قوه و هیچ نمون دیگه. پس من این چیزی دارم بلند میکنم، پس من خدا ها نه. خب معلومه این نیرو از سمت خدا حالا تفویض کرده، تفویض نکرده به دست من بده و خدا هیچی نداشته باشه. نه خیر، یعنی هر لحظه رگ حیات من دست اوست. بله مفاتیح غیب. اصلا من یه سوال میپرسم، مفتاح یعنی کلید، مفاتیح میشه جمعش، درسته؟ شما برای یه دونه در چند تا قفل چند تا کلید میذارید؟ قاعدتا یکی دیگه. خب چرا چند تا گذاشتید؟ پس چند نفر قرار استفاده کنه؟ شما تو خونه‌تون برای در ورودی حیات میری به تعداد افراد خانواده‌ای که ذی شعور و ذو عقلن و میتونن از خودشون حفاظت. بچه 4 ساله کلید بهش نمیدی، ممکن گم کنه. خب میدین دیگه میفهمه این میتونه در باز کنه، ببنده، قفل کنه، بلد از این اصلا قدش میرسه به در. خب بهش میدید، دست اونه و اونو به چه کسی میدید و دیگه صلاح شماست. قطعاً به یک سری شایستگی ها و بایستگی های رسیده. خب اینجا حالا صحبت اینجاست، ما قرار ایمان بیاریم به غیب. اینا آدمای خاصی هستن. همین سوره بقره داره میفرماد. من نمیدونم اینا حسبنا کتاب الله هم میگن و چی قرآن میخونید شما؟ خب و همینه که تو قرآن دیگه بیا الذين يؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة و مما رزقناهم ينفقون. خب اینا کیه؟ اینا همون للمتقینه که آیه قبلی داره میگه. بابا خب اینجا داره میگه چی؟ میگه که یؤمنون بالغیب. ما چجوری میتونیم به غیب ایمان بیاریم؟ اینجا به غیب با علم بر اون که نمیشه ایمان آورد، چون شما نسبت به اون مسئله آگاهی ندارید، خبر ندارید. عبارت زیبا شما استفاده فرمودید. خبر کلمه خوبی است. اما ما با عقلمون ایمان میاریم به غیب. اینجا باید با عقل اومد. ببینید من یه مثالی برای شما میزنم. خیلی از همین آقایونی که فضای غیب رو ابطال میکنن و نفی میکنن، خودشون تا تو حوزه شکم خودشون و اون حسای پنجگانه هست به نحو احسن استفاده میکنن. خب شما خبر دارید با ماشینتون دارید میرید پس فردا قرار چه اتفاقی بیفته آقا؟ نه دیگه. نه. پس چرا میرید بیمه میکنید؟ پیشگیریه در واقع. چون عقل دارید. علم ندارید چی میخواد بشه. خبرم ندارید چی میخواد بشه. اصلا وجود شرکت های بیمه یعنی چی؟ یعنی دریافتی اینا بابت اون حق بیمه خیلی بیشتر از چیه؟ پرداختی بابت چیه؟ خسارت دیگه. درسته. یعنی چی؟ یعنی باشون میصرفه که شرکتی زدن وگرنه کدوم آدم عاقلی میاد ضرر بکنه، ضرر مالی بکنه. درسته؟ بیاد یه بیزینسی به قولی تجارتی رو انداخته. حالا اینجا نکته پیش اومد. چون اینجا تو حوزه دنیوی و ملموسه پول خرج میکنن. آقا پس تمام این کارخونه دارا، حالا ما تویی نمیخوایم که مثال پس بگیم بی عقلن که چرا یه آب گرم کنه یه شیر اطمینان میذارن. خب برای چی این شیر اطمینان میذارن؟ تو مطمئنی که این جوش میاره؟ نه. شاید اینجا یک احتمال عقلیه. یک احتمال چیه؟ عقلی. ما علم بر مقولش داریم اما در مورد مصداق نداریم. ببینید ما علم بر مورد این داریم که مثلا آقا تصادفی رخ میدهد و ماشین چی میشه؟ خراب میشه. اما کی چگونه رو نمیدونیم. اصلا غیب یعنی زمان بر ما پوشیده است، اگه زمان بگذره ما میگه معما چالگشت آسان شود دیگه. خب اون موقع میتونیم مسئله رو درک بکنیم و حلش بکنیم. اینجا چه اتفاقی میفته؟ قرآن هم خیلی زیبا میفهمه. اول علم بعد عقل. میگه میدونید شما خبر داشتید، فقط میخواستید حق رو با باطل بپوشونید، لباس باطل به تن حق کردید شماها. خب و دستورم داد اگر میخواید برسید باید به چی برید؟ به رکوع برید با رکوع کنندگان. عزیزان مثلا تو برنامه قبلی هم عرض کردم به حضرت مریم خدا دستور میده ورکی مع راکعین. اصلا نماز یهودی‌ها رکوع نداره. این آقایون مفسر بعضا گیر کردن میگن چیه این چیزی؟ تو شمال نماز به اسلامه. بله میگه اسجدی ورکی مع. این چه جور نمازیه که اول سجده داره بعد رکوعه؟ خب اینا باید دقت کنید. نه باید خود بعد چرا رکوع؟ باید خودمون رو برسونیم. شما تو نماز جماعت تا کی خودتون میتونید برسونید؟ قبل از رکوع یا در رکوع؟ تمام شد. تا رکوع. اگه دیگه رکوع تموم شد دیگه اون جماعت به امامت این آقا نیست. دوباره باید برگرده تا رکوع بعدی. تا رکوع بعدی. احسن.
ببینید این رکوعاته که ما خودمون رو میرسونیم بهشون. یوم ندعو کل اناس به امامهم. خب خود اشتباه نکنم در تفسیر قرطبیه که میگه به امامهم یعنی به کتابهم و امام زمانهم. بسم الله. و امام زمان کو؟ امام زمانت کو؟ خب قرآن غلط گفته؟ اولا لفظهای خیلی واضحه به امامه. خب حتی برخی میگن اون به امام مبینی که تو سوره یاسینه یا الرحمن یا یاسینه، اون به امام مبین اونجا داریم، همون هم امیرالمومنین میفرمایه که والله منم. بله این قرآن بطون مختلف داره، ما از قرآن اصلا معنوس با قرآن نیستیم. خیلی زیبا اینا رو کنار هم دیگه گذاشته. و حالا جالبه اینجا که وقتی داره صحبت میکنیم اینه ما خودمون توی زندگی عادی خودمون از اینا داریم استفاده میکنیم تا میخوایم یه جایی باشه که به حقانیت الهی میخوایم برسیم شروع میکنیم کتمان کردن. و اینا باز آیه داره تو قرآن میگه برای اینکه حسودی میکنید. ام یحسدون الناس علی ما آتاهم الله من فضله. حسادت‌های مختلف. به طالوت گیر میدادن میگفتن این چرا نسل پیغمبر نیست بخواد حاکم ما بشه، باید نفر از نسل پیامبران باشه. خب باش. بعد از اون طرف حضرت ابراهیم پیامبر، پسرش اسحاق پیامبر، پسرش یعقوب پیامبر، پسرش یوسف پیامبر. اینجا که باز تو نسل پیامبرا بود میگفتن مگه ارثیه؟ هم بهانه‌های بنی اسرائیل همینه، مگه ارثیه؟ حالا در مورد اهل بیت هم همینو میگن. چرا اینجا پدر پسری شده؟ خدا میگه به شما چرا حسادت میکنید؟ شما چه؟ خدا خواسته من فضله، از فضل خودم یه چیزی بدم به آل ابراهیم. عبارت آیه صراحت داره به آل ابراهیم و چی؟ ملک عظیم، ملک عظیم. من این ملک عظیم رو میدم به ابراهیم. ما یه فرقی بین اراده و شاء داریم. اراده خواست یک طرف است، اراده منه. من الان میتونم مثلا چه میدونم این گوشی موبایلمو در بیارم بگم مال خودم میخوام بکوبم زمین. درسته؟ اراده میکنم، به هیچ کسی هم ارتباطی نداره. اما نمیتونم بگم این گوشی موبایلم مال خودم میخوام بزنم تو سر شما. میگید این خواست دیگه اینجا چیه؟ دو طرفه است، منم باید قبول بکنم که نمیشه که یه جا خدا میفهمه یهدی من یشاء، هدایت میکند کسی که بخواد، نه که اینجا جبر باشه، نه یعنی اونم میخواد هدایتو. اما نگاه کنید و نرید ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض. به هیچ کدومتون ربطی نداره، همون اراده. من خواستم این اتفاق بیفته. شما شاید تو زمانش اثرگذار باشید اما این اراده حتمی است. آقا رسول الله فرمود اگر از دنیا یک روز باقی مانده باشه خدا اون روز رو انقدر طولانی میکنه تا مهدی ظهور بفرماید. این اراده. یا جای دیگه انما یرید الله لیذهب عنکم الرجس اهل البیت و یطهرکم تطهیرا. میخوام که شما پاک بشید. به کسی ارتباطی نداره. بعضیا این شرکه که برای خدا ختمش نمیکنه. خدای ما اینجوری دوست نداره عبودیت کنه. مقام عبودیت و بندگی. بله اصلا ابلیس هم همین کارو کرد. از امام صادق علیه السلام پرسیدن که بنده خوب کیه؟ چقدر من هر دفعه یاد این روایت میفتم چقدر لذت میبرم که در تایید فرمایشات شما هست. فرمود کلمیت فی ید القصاد، مثل مرده در دست مرده شد که هر کاری با این مرده میکنه این مرده جیکش در نمیاد، صداش در نمیاد، لباسشو در میاره، از سنگ غسالخونه پرتش هم کنه پایین. این یعنی بندگی. بله. این یعنی بندگی در مقابل اصلا ابلیس بندگی نکرد دیگه. خدا فرمود اگه همه شما بنده منید اسجدوا لآدم. این چی گفت؟ گفت نه این یکی نیست. حتی یک جا توی مکالمه داره با خدا میگه خدا شما بی خیال این سجده مثلا 7-10 ثانیه‌شو من یک سجده شما رو بکنم که اصلا هیچ بنی جنبنده یا هیچ در واقع صاحب حیاتی این کار نکرده باشه. خداوند فرمود انما انا ارید، به راستی من میخوام ان اعبد من حیث ارید لا من حیث ترید. اونجوری که من میخوام دوست دارم عبادت بشم، اونجوری که تو دوست داری. این یعنی بندگی. این یعنی بندگی. حالا جالبه همین آقای شیطان، حالا شادم خانم شیطان، البته آقای بله آقای این آقای شیطان ایشون ادعای توحید هم داره. میگه من به غیر خدا به هیچ کی سجده نمیکنم، شرکه. خیلی جالبه. نمونه‌هاش امروز داریم رو زمین هم داریم نمونه اینا رو. خب بعد قیامت هم قبول داره. الا یوم یبعثون فبعزتی قسم هم میخوره. بله قال فبعزتی که لا اغوینهم اجمعین. یه جای دیگه است بعد میگه که فنظرنی بهم فرصت بده. میگه چقدر میخوای؟ میگه که الا یوم یبعثون، تا روزی که خداوند میفرماد نه الا یوم وقت معلوم. اینا پس ما هم فردا وقت معلوم قرار گردن زده بشه. اونم خوب فهمیده و این اعوان انصار زمینیشو داره میشورونه که جلوی ظهور رو بگیرن. الا یوم وقت معلوم. این توحید رو قبول داره، معادم قبول داره، دو تا چیز قبول نداره. یک خلیفت الله قبول نداشت، دو خدا رو عادل نمیدونست. این از کجا معلوم میشه؟ رب فبما اغویتنی. خودت منو گمراه کردی، یعنی تو عادل نیستی، تو ظالمی.
عجب در تشیع شما میبینی عدالت و امامت آقا خلیفت الله جزء اصول دین ماست. خب خیلی جالب اینه که دم از مشرک میدونن چه شلم شوربایی رو انداختن در عراق. خب در سوریه مسلمان میکشن بغیر مشرک میدونن توحیدشون ابلیسی است. حالا اجازه بدید من برگردم رو همین بحث عقلی ظهور خدمت شما عرض بکنم که پس خیلی وقتا ما به غیب با عقلمون پی میبریم. اصلا یه مثالی بر شما بزنم. شما نبود هیچ چیزی رو نمیتونید اثبات کنید. هیچ کس نمیتونه اثبات کنه که مثلا خدا نیست. من هر کی میاد به من میگه که من اثبات میکنم خدا نیست، من میگم بسیار نادانه هم شدم. چون به لحاظ عقلی نمیشه. نبود چیزی که نمیشه اثبات کرد که. اینا همه فلاسفه و همه عقلا میگن. این معلومه آدم اهل سفسطه و مغلطه یا نادانه یا خوش به تجاهل زده. خدمت شما عرض بشم که هر موقع کسی میخواد یه چیزی رو نبودش اثبات کنه اول بودنش اثبات میکنه. میگه بود هست شد حالا میخوام بگم نیست. حالا بعد نمیتونه اون کارو بکنه ولی هستش میکنه. یه مثال من میزنم. شما میرید سر کلاس نشستید، استاد میاد میگه آقای حسینی حاضر، آقای علوی حاضر، آقای حسنی حاضر، مثلا آقای مهدوی غایب. نبود این آدم رو از کجا فهمیدن اینا؟ که نیستش که. اینجا استدلال عقلی کردن. یعنی چه استدلال عقلی کردن؟ گفتن عجب چون قبلا بوده و قاعدتاً باید می بود، ما میبینیم جاش خالیه و اسمش تو دفتر نمره هست و به عنوان همکلاسی ما هست، فلذا غایب. فرض کنید ما اصلا فردی رو به اسم آقای مثلا چه میدونم مثلا یه آقای ایکس نامی مثلا رائفی ما نمیشناختیم اصلا نمی‌دونیم. یکی استاد میاد آقای رائفی هیچ چی نمیگفت اصلا نمیشناسن چون نبوده که بخواد الان شاید ما یه کلاس دیگه است جای دیگه است نمیدونیم. تو فضای کلاسی ما چی تحت عنوان رائفی نداریم. اما بچه‌ها سریع میگن استاد غایب. میگه کجا شما میفهمید؟ این چون باید قاعدتاً می بود. ما حتی غیب رو با عقل قرار اثبات کنیم. خدا هم از ما عقلانیت خواسته. در همین سوره مائده آیه 55 که در واقع تفسیری است بر آن آیات 42 به بعد سوره بقره، سوره مبارکه بقره خیلی قشنگه. اینجا سوره 5 آیه 55 همه شیعه ها باید بلد باشن. میشه 555 دیگه. 555 بگیم که یادم بمونه. میگه انما ولیکم الله و رسوله والذین آمنوا والذین یقیمون الصلاة و یؤتون الزکات و هم راکعون. اینجا رو میگه. آیه بعدش وعده میده که اینها غالب میشن کسایی که این ولایت رو میپذیرن. نترسید. آیه قبلش گفته ولا یخافون لومة لائم. این خوفی نداشته باشید. اینا قرار سرزنشتون کنن. نگران نباشید. فان حزب الله هم الغالبون. اینا غالب خواهند شد. آیه بعدش میگه اگر ولایت او بالایی رو نپذیرفتید من قرآن پیش بینی میکنم این ولایت رو میپذیرید. چه ولایتی؟ یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم هزوا و لعبا من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم والکفار اولیاء. یا ولایت کافر رو میپذیرید یا ولایت اهل کتاب. واتقوا الله ان کنتم مؤمنین. آیه بعدش بعد در مورد چی باشه؟ و اذا نادیتم الی الصلاة اتخذوها هزوا و لعبا ذلک بانهم قوم لا یعقلون. هر موقع شما به صلات فراخوانده شدید او رو به شوخی و بازی گرفتید به خاطر که عقل نداشتید. بازم قرآن تاکید میکنه عقل نداشتید وگرنه علمو داشتید میدونستید. شما عقل نداشتید. امیر مومنان فرمود والله عن الصلاة. اینجا این من بودم. بعضی قرآن میخونن نمیفهمید چی بود. یهویی داشت از یهودیا صحبت میکرد خدا یهویی آمد از نماز داره صحبت میکنه. نه خیر او آیه قبلی هم گفت شما عقل ندارید افلا تعقلون. اینجا میگه چی؟ میگه ذالک بانهم قوم لا یعقلون. اینا چون عقل نداشتن این کارو کرد. فلذا ضرور بحث غیبت رو با عقل آدم میتونه اثبات بکنه. خدا عقل داده و از ما خواسته افلا تعقلون. بابا از عقلتون چرا استفاده نمیکنید؟ من روایتی دیدم که خدا میفرماد من مخلوقی بهتر از عقل نیافریدم. اولین چیزی که خدا خلق عقل. حالا اینم ایشو برام بگیم که اون عقلی که ما داریم ازش صحبت میکنیم عقل سلیم هست. بله. یه کسی مدعی نشه بگه منم عقل دارم. اینا خیلی بعضا میبینه توهمات و تخیلات به اسم عقل داره مثلا. خب خدمت شما عرض بشم که این فضا معطر و گل و اینا خرابش نکنید. بعد خدمتتون عرض بشم که آره بعضی آخه تو توهم این هستن که فکر می‌کنن عقل دارن و می‌بینی بی عقلن. خب خداوند اما عقل رو درست تعریف کرده که عقل یعنی چی. من الان برای شما یه نکته میارم. ببینید قرآن یه نکته میاد مطرح میکنه. حضرت مسیح آخرین پیامبر بنی اسرائیل. درست شد؟ حضرت مسیح که آخرین پیامبر بنی اسرائیل ایشون کی به پیامبری میرسه؟
در کودکی یک روزه یا 3 روزه. حالا ما 3 روزه میگیریم با عیبی نداره بذارید نه آتون کتاب. خب من یه سوال دارم، چجوری بچه 1 روزه یا 3 روزه میشه پیغمبر؟ چرا باید بشه؟ به شما چه؟ خدا میگه من دوست داشتم این پیغمبر باشه. تو اگه عبدی بچه 3 روزه 7 گوش کنی داشته باشه. حالا 5 ساله نمیتونه امام بشه؟ 1 روزه میتونه پیغمبر بشه، 5 ساله نمیتونه امام بشه؟ همون دلیلی که برای امامت امام جواد. احسن. 2 در مورد حضرت یحیی مثلا همین داریم که طفل شیرخواره بود. خب 2 حضرت مسیح زنده است یا از دنیا رفته؟ ما میگیم زنده است. مثلا حیات حضرت مسیح. خب و قرآن هم تایید میکنه اینا. 2014 سالم عمرش. حالا چه مثلا ضرری میرساند به بعضی که مثلا حالا امامی 1170 خورده سال عمرش باشه؟ اون اولیه که بعیدتره که 3 روزه به مقام ولی اللهی رسیدن سخت‌تره که یا حضرت خضر. بله. اینا رو ببینید قرآن امکاناً بررسی کرده تا دهن خیلی‌ها رو ببنده.